ما توی این جهان چی هستیم؟ آیا قسمتی از یک برنامه شبیه سازی شده هستیم یا واقعاً داریم زندگی میکنیم؟ به این سوال جواب قطعی نمیتونم بدم، ولی میتونم کاری کنم که جواب این سوال رو بفهمین. توی این ویدیو توی یک چارچوب منطقی ساده موضوع رو بررسی میکنیم تا موضوع براتون کاملا قابل فهم و روشن بشه. جواب هامون هم بر مبنای عملیات ریاضی سخت نیست. قبل از این سوال که ما توی این جهان چی هستیم، سوال مهم دیگه ای هم باید پرسید. دلیل بودنمون توی این جهان چیه؟ دلیل بودن انسان چیه؟ آیا بودن انسان دلیل و علت داره؟ آیا همونطور که آلن گوت گفته جهان ما یک آزمایشگاهه و ما هم کیس های این آزمایشگاه هستیم که تلاش میکنیم زنده بمونیم؟ شاید هم دلیل به دنیا اومدنمون اینه که گروهی از موجودات یک جهان دیگه دارن واسه یک مطالعه علمی روی ما به عنوان گونه آزمایشگاهی آزمایش انجام میدن. یعنی امکان درست بودن این موضوع هست؟ امکان نداره که ری کورزویل بدون هیچ فکری و یهویی بگه که ساختار نظام جهان نشون دهنده اینه که جهان ما یک آزمایش ساده علمی است. قبل از تماشای این ویدیو کانال یوتیوب ما را سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله را بزنید و برای حمایت از ما فقط کافی است که این ویدیو را لایک کنید و در ادامه با کانال ایسا تیوی همراه شوید. بیاین حالا با هم یک نگاهی بندازیم به گفته های ایلان ماسک. The strongest argument for us being in a simulation, probably being in a simulation, I think is the following. That 40 years ago we had Pong, like two rectangles and a dot. That right. was what games were. Now 40 years later we have photorealistic 3D simulations with millions of people playing simultaneously, and it's getting better every year. And soon we'll have virtual reality, augmented reality. The 1 in billions chance that this is based reality. شاید ممکنه اولش این بازی، یعنی بازی شبیه سازی پیشرفته رایانه‌ای از زندگی ما توی دنیا، خیلی واقعی به نظر بیاد و در آینده هم امکان جداسازی بین بازی و واقعیت وجود نخواهد داشت. آیا در آینده وقتی بشر به این وسیله یعنی رایانه متصل بشه، هویت انسانیش رو فراموش خواهد کرد؟ بیاین تصور کنیم که قرار انسان چندین سال به این دستگاه وصل بشه. آیا این اتصال باعث خواهد شد که انسان نتونه واقعیت رو ببینه؟ اگه این اتصال بتونه نیاز انسان به انرژی و غذا رو برطرف کنه، پس نیازهای روحیش رو قراره چجوری تأمین کنه؟ انسان چه حسی داره؟ پشت این غذایا کی یا کیا هستن؟ این دنیای مجازی ساختگی چقدر توانایی داره ما رو توی خودش نگه داره؟ بنابراین برای نمونه به نظم یک جایی از زمین نگاهی بندازیم. گرمای هوا، اتمسفر و جو زمین که متناسب با زندگی جانداران تنظیم شده. 50,000 موجودی که توی اون منطقه از زمین دارن زندگی میکنن، جزئیات فوق‌العاده‌ای توی آفرینش هر کدوم از این موجودات دیده میشه. جایی که محیط زندگی و مواد غذایی واسه هر کدوم از این 50,000 موجود به صورت جداگانه این سازماندهی شده و هر کدوم از این موجودات بدون هیچ مشکلی دارن زندگی میکنن. با توجه به نظم و کامل بودن دنیا، به نظرتون آیا این امکان داره که یک نسلی که خیلی جلوتر از ما هستن تونسته باشن همچین دنیایی رو بسازن و هر روز هم ادارهش کنن؟ درسته. این دنیا مثل یک جاییه که بین دو تا خیابون قرار داره. اگه دنیا و جهان و همه چیزهای درون دنیا رو هم به اینجا اضافه کنیم، آیا این دقیقاً همون آزمایش علمی نمیتونه باشه؟ آیا ممکنه همه این چیزها یک جور شبیه سازی باشه؟ چند تا دلیل وجود داره که به همون میگه ما داریم درون یک دنیای شبیه سازی شده زندگی میکنیم. واسه همه ما هم پیش میاد و بهش میگیم دژاوو یا آشناپنداری. یکی از دلایلی که میگن ما داریم توی دنیای شبیه سازی شده زندگی میکنیم اینه. ولی دژاوو نشون دهنده شبیه سازی نیست و فقط به خاطر به هم ریختن حافظه انسان اتفاق میفته. وقتی یه چیزی رو دوباره تجربه میکنیم و یا یک لحظه مشابه برامون اتفاق میفته، حس میکنیم که دقیقاً عین همون چیز و همون لحظه قبلی برامون پیش اومده. ولی این فقط بازی مغز انسانه. بیاین فرض کنیم که یک گروهی هستن که دنیا رو شبیه سازی کردن و ما هم داریم توی این دنیای شبیه سازی شده زندگی میکنیم.
این شبیه سازی حتما نقطه ضعفی هم داره. چون برنامه کامل نیست، امکان پیدا کردن نقص و خطا در جایی از این برنامه شبیه سازی شده وجود داره. اصلا چرا ما از این تمدن پیشرفته بیخبریم؟ چرا با همون ارتباط برقرار نمی کنن؟ و از همه مهمتر این که اگه یک تمدن پیشرفته تر از ما میتونه ما رو شبیه سازی کنه، پس ما هم میتونیم یک تمدن رو شبیه سازی کنیم. تمدن‌های شبیه سازی شده درون برنامه‌های شبیه سازی و این روال برای همیشه ادامه خواهد داشت. تمدنی که ما رو شبیه سازی کرده امکان نداره خودش از عدم و نیستی به وجود اومده باشه. وقتی به نتایج نظریه‌های شبیه سازی نگاه می‌کنیم متوجه میشیم که طبق این نتیجه 99.9% امکان نداره که خود اون تمدن از عدم به وجود اومده باشه. توی این نظریه شبیه سازی اصلاً خالقی وجود نداره، فقط تمدن‌های شبیه سازی شده وجود دارن. اگه شبیه سازی وجود داشته باشه پس حد و مرزی هم براش تعریف شده، مثل بازی که از یک مرحله به بعد نمیتونیم جلوتر بریم. این برنامه هم باید حد و مرزی داشته باشه. این حد و مرز رو هم با توجه به معیار جهان میشه تعیین کرد، ولی دانشمندان هنوز نتونستن برای جهان گوشه و مرزی پیدا کنن. وقتی وضعیت اینه چجوری آقای ایلان ماسک و گروهش میتونن قبول کنن و بگن که به احتمال 99% ما داریم توی یک جهان شبیه سازی شده زندگی میکنیم؟ هر نقطه از دنیا معیار دقیقی داره که به همون ثابت میکنه ما توی دنیای شبیه سازی شده زندگی نمی کنیم و حتی امکان شبیه سازی هم اصلاً وجود نداره. اگه درون این یک دنیای شبیه سازی شده بودیم و یک تمدنی هم ما رو شبیه سازی کرده بود، دنیا و جهانی که توش زندگی میکنیم قطعاً نیاز به بروز رسانی داشت. چون در ابتدای شروع برنامه شبیه سازی زندگی اشتباهاتی هم شده که نیاز به بروز رسانی دارن. این نقص و خطا ممکنه توی هر زمینه‌ای از زندگی وجود داشته باشه. مثلا اگه همین الان نسل زنبورها منقرض بشه، هزاران انسان در عرض 50 سال میمیرن. تقریبا مثل گوشی آیفونیه که علیرغم پیشرفته بودن این گوشی به آیفون 10 ارتقا داده شد و این گوشی به خاطر اینکه بتونه مطابق با زندگی و پیشرفت انسان‌ها باشه روز به روز ارتقا داده شد و ویژگی‌های جدیدی بهش اضافه شد. از زمان آفرینش دنیا تا به امروز هیچ چیز تازه‌ای به دنیا اضافه نشده و هیچ چیزی هم ازش حذف نشده. هیچ نوع تغییری توی هیچ موجود زنده‌ای ایجاد نشده و هیچ موجود زنده جدیدی هم به دنیا اضافه نشده. با نگاهی به جهان به همون ثابت میشه که خداوند تنها آفریننده این جهانه. فکر کنین اگه شما میخواستین دنیا رو شبیه سازی کنین و توی این دنیای شما موجودات زنده‌ای هم زندگی میکردن، اصلا این همه جزئیات و ریزکاری رو پیدا نمیکردین. میلیاردها انسان خلق شده و اثر انگشت همه این انسانها با هم فرق میکنه. آیا روح ما میتونست انقدر لطیف باشه؟ آیا ما میتونستیم یک انسان رو داخل شکم مادرش جا بدیم و از نطفه اون رو به وجود بیاریم و رشدش بدیم و کل این نظام ساختارمند و منظم رو با جزئیات ظریف طراحی کنیم؟ اصلاً نمیتونستیم تا این حد دقیق باشیم. این خداوند بی همتاست که این نظم رو آفریده و جز او هیچ کس دیگه ای توانایی انجام این کار رو نداره. خداوندی که 7 آسمان رو با هماهنگی کامل آفریده. توی جهانی که خداوند رحمان آفریده اصلاً نمیتونید هیچ تناقض و مغایرتی پیدا کنید. یک نگاهی به دور و بر خودتون بندازین. ببینین میتونین نقص و ایرادی پیدا کنین. باز هم به دور و برتون نگاه کنین. قطعاً نمیتونید عیب و کاستی توی کار خلقت خدا پیدا کنید. توی قرآن گفته شده که خداوند شب و روز، خورشید و ماه رو آفریده و اینها مطابق نظم خاصی حرکت میکنن. ولی دانشمندان 1400 سال بعد تونستن اثبات کنن که اجسام آسمانی ثابت نیستن، بلکه مدام در حال حرکتن. میتونیم مثالهای بیشتری هم بزنیم ولی اصلا نیازی نیست. ظرفیت هوش انسان محدوده و توی یک نقطه‌ای هم متوقف میشه. تکنولوژی هر چقدر هم که پیشرفت کنه نه تنها نمیتونه جهان و 100 میلیارد واقعیت توی جهان رو به وجود بیاره، بلکه حتی نمیتونه چشم انسان رو که انسان باهاش دنیا رو میبینه رو هم به وجود بیاره. برخلاف اون چیزی که فکر میکنیم، پیشرفت تکنولوژی نمیتونه باعث بشه که تکنولوژی توانایی انجام هر کاری رو داشته باشه. درسته که تکنولوژی توی زندگی ما موضوع جدید و نوظهوریه، ولی دلیل نمیشه بگیم که این تکنولوژی تا بی‌نهایت پیشرفت خواهد کرد. نمیشه از شروع یه چیزی آخرش رو حد زد. مثلا بدن انسان رو در نظر بگیرید.
دست و ساق دست انسان اوایل رشد خیلی سریع رشد میکنن، طوری که آدم فکر میکنه قراره تا آخر عمر رشد کنن، ولی وقتی به اندازه مورد نظر میرسن رشدشون متوقف میشه. این نقطه آخرین نقطه رشده. هر کاری هم بکنید نمیتونید بیشتر از این رشد کنید. برخلاف عقیده ما، مواد موجود در جهان از زمان شروع جهان عوض نشدن و ماهیتشون همچنان یکسان مونده. یعنی هر آنچه که جهان به ما عرضه کرده محدوده. تکنولوژی هم دقیقاً این مدلیه. هر چیزی توی جهان هست مدام در حال پیشرفت و در حال نظم و نظام یافتنه. ولی از یک نقطه‌ای به بعد که دیگه ماده‌ای وجود نداره تا ازش استفاده کنیم و چیزی به وجود بیاریم، تکنولوژی هم متوقف خواهد شد. یعنی خیلی ساده میشه گفت که حتی تکنولوژی خیلی پیشرفته هم نمیتونه چیزی مثل زندگی فعلی ما، جهان و تمامی چیزهای موجود توی جهان رو به وجود بیاره که بسیار منظم خلق شده و با نظم کاملی هم همچنان داره به راهش ادامه میده. آیا داریم توی یک برنامه شبیه سازی شده زندگی میکنیم؟ امکان نداره که این حقیقت داشته باشه که ما داریم توی یک جهان شبیه سازی شده زندگی میکنیم. ولی سوال مهم اینه: آیا ما داریم خواب میبینیم؟ خیلی ممنون که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. اگر از این ویدیو خوشتون اومده باشه با زدن دکمه شیر به دوستانتان این ویدیو رو نشان بدهید. برای دیدن ویدیوهای جدید و جذابتر روی یکی از این ویدیوها کلیک کنید و برای عضو شدن به این کانال روی عکس کانال کلیک کنید. با تشکر.